برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. رسانه های افغانستان خبر دادند که رهبر طالبان فرمان اصلاح فکری جوانان افغانستان را صادر کرده و به زودی به صورت عمومی منتشر خواهد شد. طلوع نیوز گزارش داد، مولوی محمد یونس راشد، معاون امور جوانان وزارت اطلاعات و فرهنگ طالبان اعلام کرده که ملا هیبت الله رهبر طالبان فرمان اصلاح فکری جوانان را تایید کرده و این طرح به زودی همگانی خواهد شد. محمد یونس راشد در گفتگو با تلویزیون ملی افغانستان ادعا کرد که این طرح در راستای اصلاح فکری و تقویت اقتصادی جوانان مؤثر خواهد بود. حوزه علمی علامه محقق کرکی قدس سره از مراکز علمی مرتبط با دفتر مرجع عالی قدر آیت الله العظمی سید صادق شیرازی در شهر مقدس کربلا از آغاز دروس سال تحصیلی جدید خود خبر داد. این دروس از ربیع الاول 1445 در دو شیفت صبح و عصر آغاز شده و شاهد حضور ده‌ها طلبه است. همچنین دروسی در زمینه‌های علوم حدیث، عقاید و پاسخ به شبهات نیز به صورت هفتگی در حوزه علمیه علامه محقق کرکی تدریس می‌شود. منابع عبری زبان اعلام کردند که مرز میان لبنان و اسرائیل شاهد تنش میان لبنانی‌ها و نظامیان ارتش اسرائیل بوده است. روزنامه عبری زبان اسرائیل هیوم در حساب کاربری خود در رسانه اجتماعی ایکس توییتر سابق نوشت لبنانی‌ها در شهرک مشرف به نوار مرزی اقدام به پرتاب سنگ کردند و ارتش اسرائیل نیز به این اقدام با پرتاب گاز اشکاور پاسخ داد. این اتفاق جدید در حالی به وقوع می‌پیوندد که چهارشنبه گذشته نیز منابع محلی از تنش در این نوار مرزی خبر دادند. برابر این گزارش در جریان این رخداد که برای دومین بار طی هفته گذشته رخ داده بود، ارتش لبنان و ارتش اسرائیل با استفاده از بمب‌های دودزا اقدام به تبادل آتش کردند.